بیشرفترین، زن ستیزترین، زن ترسترین و بیغیرتترین آدما. یعنی اصلا در وصف اینجور آدما مثلا من موندم چی بگم. یعنی در این حد بذارت بگم. پس بر شما بزرگترین دشمنی که آدمی را تواند بود چیره گشته است و آن ترس است. آگاهم که برخی از شما از شنیدن سخن راست هراس دارید، در دامان ترس و دروغ پرورده شده اید. لیکن من تا آن دم که از بند این هراس رها شوید، حقیقت را چون موعظه‌ای به شما عرضه خواهم داشت. مالکوم ایکس. یک دو سه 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 دو یک. بابا لا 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 گورک نکنیم اشتی. بابا تست میکنیم. یک دو سه یک دو سه یک دو سه یک دو سه. خب بریم. درود بر تمام دوستان عزیزی که در حال شنیدن و دیدن این پادکست هستن. به اولین قسمت از سری پادکست کشیش از کانال دای بایلای لامپ خوش اومدین. من دای بایلای هستم و اینجا پادکست کشیش هستش. خب قبل اینکه شروع بکنیم و بریم سر موضوع اصلی، اجازه بدین که یه توضیح بدیم در مورد خود پادکست و محتواش. اما اینکه بگم من الان خیلی استرس دارم. بعد مدت‌ها دوباره برگشتیم به تولید محتوای فارسی و خب قرار نبود این اتفاق بیفته، ولی خب خوشحالم که دوباره اینجام و امیدوارم که کارم به ثمر بنشینه. همونجور که تو کانال تلگرام گفتم رویه کار تغییر پیدا کرده دیگه، روی میم و این چیزا متمرکز نیستیم. حالا مثلا هر چرت و پرتی میذاشتم تو کانال فارسی قبلی و الان دیگه بیشتر سمت محتوای به قول معروف اطلاعات بده‌تر و پادکست محور تمرکز کردم. خب اول از همه بگم که محتوای این پادکست اصلا چی هستش، یا اول اسمشو بگیم. دلیل انتخاب اسمو به نظرم اسمو بگیم معقول تره. دلیل انتخاب اسم کشیش برای این پادکست، اول اینکه هیچ ربطی به دین و مذهب و اینا نداره، یعنی اصلا یه هویت، فقط یه هویت بصریه و چون اسم با حال تو ذهن بمونیه انتخاب کردمش. و اینکه همونجوری که یه کشیش توی دین وظیفه‌ش این هستش که مثلا یه سری کارا درست بکنه، یه سری آدما رو به قول معروف تاریکی وجودشون در بیاره، این پادکست هم سعی میکنه که در مورد یه سری موضوع روشنگری کنه. البته که من نه حاج آقام نه کشیشم، ولی یکی از دلایلی که من این اسمو انتخاب کردم این بودش، حالا به غیر از خفن بودنش. محتوای این پادکست، اگر که اینتروی برنامه رو متوقف کرده باشین یه لحظه، احتمالاً یکی از متناشو دیدین و یکی از موضوعات دیدین. راستش این پادکست هیچ موضوع ثابتی نداره و هر چرت و پرتی که من بخوام توش میذارم و امیدوارم که هشدارا رو خونده باشید، چون فوش داریم، محتوای زیر سن داریم. بعد عرضم به حضورتون که در مورد خیلی چیزا صحبت میکنیم، در مورد خیلی چیزا هم صحبت نمیکنیم و دوستم که نظر شما بدونم. خب بی معطلی بریم سر بحث اصلیمون و قسمت اول پادکست کشیش رو شروع بکنیم. بچه‌ها دیگه حمایت بکنید دیگه، لایک و ساب و اشتراک و اشتراک گذاری فلان اینا دیگه، بچه‌ها خودتون میدونید دیگه، نگم دیگه، ناموسن حمایت بکنید، دمتون گرم. خب موضوع قسمت اول پادکست کشیش در مورد سربازی دختران هستش و یه سری زن ستیزیایی که توی این مدت شکل گرفته و اینکه آیا این سربازی دختران اصلا به نفع دخترها هست، خوب، عدالت یا ظلم، یا اصلا چجوره. این نظرات شخصی بنده هستش. من به یه سری موسیقی سازان نیستم میام در مورد سیاست نظر بدم. من به عنوان جوان ده 80 فقط نظر خودم میگم و چیزی که به نظرم معقول هستش و دوست دارم این نظر رو با شما به اشتراک بذارم. قبل از هر چیز اجازه بدید من یه داستانی برای شما تعریف بکنم که خیلی تو ادامه پادکست دوباره بهش برمیگردیم و اصلا قرار حول محور این داستان پادکست ما بچرخه. اگه اسم این آقا رو من درست بگم، چیکینو اسکارپاس یه میلیاردر برزیلی بودش که توی سال 2013 گفتش میخواد خودروی گران قیمت لوکس بنتلیشو دفن بکنه و گفتش که آره من میخوام
این خودرو رو دفن بکنم و رسانه ها مردم گفتن مگه دیوونه ای، برای چی میخوای این کارو بکنی، چرا میخوای این کارو بکنی، خودروی به این گرون قیمتی و همینجوری میخوای دفن بکنی، مثلا هدف چیه؟ و آقا روز تشییع جنازه یا به عبارتی تشییع جسد اون اتومبیل میرسه و به قول معروف دیگه میخواد اتومبیل رو بذار و دفنش بکنه اینا، که یهویی میگه آقا من اصلا هدفم دفن کردن این اتومبیل نبودش. چیزی که من میخواستم به شما بگم اینه که شما همتون ناراحت شدین من میخوام این اتومبیل رو دفن بکنم، میگفتین چرا میخوای همچین چیز با ارزشی رو دفن بکنی؟ پس چرا شما اعضای بدنتون مثل کبد، کلیه، ریه و چیزای دیگه که میتونه آدمای دیگر نجات بده اینقدر راحت دفن میکنین ازش میگذرین؟ چرا یه همچین چیز با ارزشی رو به کسی دیگه هدیه نمیدین تا زندگیش ادامه بده؟ و همین کارش سعی کرد که نشون بده که دفن کردن اندامای سالمی که میتونه جان انسان رو نجات بده چقدر بی‌معنیه، چقدر پوچه. همونجوری که رسانه‌ها مردم میگفتن دفن کردن این اتومبیل کار پوچ و بی‌ارزشیه. و همین حرکتش باعث شدش که نرخ اهدای عضو توی برزیل، گوش میدی؟ نرخ اهدای عضو توی برزیل 31.5% افزایش پیدا بکنه. یعنی اگه قبل از این مثلا توی برزیل 0% اهدای عضو بودش، 31.5% افزایش پیدا کرد، شد 31.5% آدما تمایل داشتن که اعضای بدن سالم خودشون یا عزیزانشون رو اهدا بکنن و این خیلی حرکت خوبی بود. حالا بعضیا گفتن که این حرکت خودشیرینی تبلیغاتی بود، ولی مهم اینه که تاثیر داشتش و چیزی بود که به هر حال عمل کرد و انجام شد. حالا این داستان توی ذهنتون، یه گوشه ذهنتون داشته باشین. من دوباره قراره به این داستان برگردم. خب کارزار درخواست تصویب سربازی برای دخترم من باز میکنم و فکر میکنم که همتون متنش رو خوندین، ولی یه خلاصه کوتاه میدم. نویسنده اینجور نوشته که با توجه به اینکه دختر دادن تو این کشور زندگی میکنن، عادلانه است که مثل پسرها 2 سال از عمر گرانبهاشون رو صرف خدمت به ایران عزیز میکنن. دقت کنین که چقدر قشنگ از کلمه گرانبها استفاده کرده. ما امضا کنندگان این کارزار میخوایم که قانون سربازی اجباری هم برای زنا تنظیم بشه برای بانوان، ولی نه به این صورت که اسلحه بگیرن برن پشت جبهه بجنگن یا نمیدونم کشیک بدن توی برجک و اینا. به صورت امریه بیان توی شرکت‌های دانش بنیان تا بتونن از مهارت‌های بانوان گرامی استفاده بشه و حالا با توجه به اینکه امکان خدمت نظامی ندارن، فقط به مدت 2 سال از مهارتشون استفاده بشه. و یه جمله خیلی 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 مهم اینجا نوشته شده که شاید مشکل کل این ویدیو با جواب دادن این سوال حل بشه، ولی هیچ کس به این سوال جواب نداده و اونم اینه که نوشته شده سوال من این است که اگر قرار است که دختران مانند پسرم به کار گرفته نشوند، پس برای چه آنها رو به دانشگاه میفرستیم؟ کل کسایی که تریبون داشتن، کل کسایی که یه نظری دادن در این مورد، در مورد سربازی دخترها، هیچ کدومشون به این سوال جواب ندادن. یعنی مثلا بعید میدونم که این سفر رو باز کرده باشن. یعنی فقط گفتن که آقا یه سری چیزایی گفتن که حالا اون مال بخش بعدی بهش میرسیم. ولی نکته اینه که هیچ کدومشون به این سوال پاسخ ندادن که اگه قرار نیست دختر واسه پسر به کار گرفته بشن، اصلا چرا میرن دانشگاه؟ یعنی خیلی سوال نه گوش کن آقا، سوال مهمیه واقعا. اگه قرار نیست به کار گرفته بشن چرا میرن دانشگاه؟ چرا؟ دلیلش چیه؟ خب برمیگردیم به چیزی که میخواستم بهتون بگم، یعنی همون که مثلا نظر اینفلوئنسرها و دوستان صاحب تریبون، دوستان مجازی مدافع حقوق زن در ظاهر ولی در باطن زن ستیز، و میگم که چرا این کارشون زن ستیزی بوده، چجوری این قضیه ریاکشن دادن. ببین کل واکنشی که من از این آدما گرفتم تو این مدت یه دایره سبچی بوده. یعنی کلی بحث این وسط ریخته بوده، اینا اومدن دور 3 تا جمله دایره کشیدن، یعنی فقط این 3 تا جمله رو اومدن مورد نظر قرار دادن. بچه اول چه آدم بی غیرت و بی‌ناموسی بوده کی خار مادرش میفرسته پشت جبهه سربازی. 1 2 خب ما چرا داریم به دخترها ظلم میکنیم؟ دختر نازیه، دخترها ضعیف‌تر از پسران، دخترها ما داریم به دختر ظلم میکنیم و فلان اینا، نباید با دختر این کار بکنیم. این بچه دوم. بچه سوم، تو اگه غیرت داری، شرف داری، ناموس داری، چرا میخوای ناموستو بفرستی سربازی، بجاش نمیای کارزار بزنی سربازی خودت حذف بکنی؟ این میشه بچه سوم. یعنی ببین کل این قضیه‌هایی که روی میز ریخته بوده
همشون به کنار، به غیر از این 3 تا جمله من هیچ چیز دیگه ای نشنیدم از این دوستان منتقد صاحب نظر تو این مدت. و با توجه به اینکه صحبت‌ها پراکنده بوده و من حقیقتا اصلا تولید کننده های محتوای ایرانی رو دنبال نمی‌کنم، فقط یه سری کانال تلگرامی رو به صورت پراکنده دیدم اخبارشو که کی چی گفته کی چی نگفته. برای اینکه همه چیز رو تو این ویدیو جمع و جور داشته باشم، متاسفانه از کانال ایران حواشی میخوام کمک بگیرم که باز یه کانالی که پاپاراتزیه به معنی واقعی کلمه، از دعوای من و تو پول در میاره. یعنی نونش اینه که آقا ببینه دعوا بین کدوم تولید کننده محتوا رو افتاده، برم آقا ازش چه خبر در بیارم، پول در بیارم ازش. کسی که پاپاراتزی بوده تو ویدیویی که درست کرده بهتر از خیلی از دوستان صاحب نظر داده. و اینم یادم میمونه که بگم چرا این نظری که یه سری از دوستان خطاکار ما دادن زن ستیزی حساب میشه. به اونم میپردازم، اینو یادم نمیره. خب یکی این که ایران حواشی خیلی نظرات بهتری داده توی این ویدیو، من حالا پخش نمیکنم، میتونید خودتون نگاه بکنید، نظراتی میانه تر و مسالمت آمیزتری داده. چیزی که من میخوام پخش بکنم از این ویدیو، یعنی قرار منبع من باشه، کردیت دارم میدم، از همینان حق اعتبار دارم میدم بابت جمع‌آوری این ویدیوها. جمع‌آوری این دوستان عزیزیه که اومدن نظر دادن در مورد سربازی دختران. و یه حقیقتی میخوام بهتون بگم دیگه باور بکنید یا نه با خودتونه. من همونجوری که زودتر بهتون گفته بودم، همین چند دقیقه پیش، من حقیقتا تولید کننده‌های محتوای فارسی خیلی دنبال نمی‌کنم. آره، یعنی خیلی دنبالش نمی‌کنم. تو کل این ویدیویی هم که قراره براتون پخش بکنم فقط یه نفرشون رو واقعا میشناسم، یعنی با کارهایی که داده، با محتوایی که تولید کرده خاطره دارم، یعنی اینجور میتونم بگم. یعنی بقیه رو من فقط یا یه قیافه ازشون دیدم، یه اسمی ازشون شنیدم، یا اصلا بار اول تو این ویدیو دیدمشون. و بریم نظر بدیم در مورد صحبت این دوستان. درخواست تصویب سربازی دختران، همچین چیزی رو تو این اکسپلور من دیدم، کلی هم امضا جمع شده، پشمام ریخ واقعیتش. یعنی من موندم همچین چیزی رو، حالا این که اصلا عملی نمیشه، نه زیر ساختی داره نه هیچ چیزی، 100 سال طول میکشه. خب ولی همین که یه سری ها این ذهنیت رو داشتن، رفتن امضا زدن و درخواست همچین چیزی رو داشتن، من موندم مثلا خودشون خواهر مادر نداشتن چی بوده. یعنی من اگه از قبل همچین چیزی بود صرفا تو ایران که دخترم و میرفتن سربازی، حاضر بودم 2 سال خودم برم، 2 سال جای خواهرم برم، 2 سال جای مادرم برم، 6 سال برم که اونا یه روز نرن. بعد تو رفتی زدی که خواهر مادرتو بفرستی سربازی. واقعا پشمام ریخته، خیلی پشمام. چند سالتونه شما رفتید همچین اصلا این که اصلا چرا امضا زدید؟ خب ولی این که این ذهنیت رو داشتید چند سالتونه؟ بعد تو به جای اینکه مشکل رو حل کنی، مشکل رو داری انتقال میدی. خب همون امضا رو میزدی سربازی اجباری برداشته شه مثلا. حالا اون امضا که در هر صورت به جایی نمیرسه، ولی من مشکلم اون ذهنیت هست. بالاخره اونا این ذهنیت رو داشتن زدن. یارو زمان قدیم سر ناموسش میدونسته میمیره، رفته جنگیده، نصفشون هم مردن. بعد تو داری امضا جمع میکنی خواهر مادرتو بفرستی خدمت. پشمام ریخت اصلا اینو دیدم. یعنی از چند ساعت پیش که دیدم دارم فکر میکنم اینا کی بودن این حجمی که امضا زدن، چه فکری داشتن. یعنی 1% به ناموسشون فکر نکردن، به ناموس یکی دیگه هستن. پشمام ریخته. این روز از اون مثل که پشمان خوش بیشتر از جون مردم براش اهمیت داره، یعنی شرافت نداره. اینجور بهتون بگم یه سری امضا زدن خواهر مادر نداشتن، نه خواهر مادر داشتن، فقط می‌خواستن اعتراضشون رو برسونن. یعنی توی احمق که اینو نفهمیدی من نمیدونم. نه اسمش چس اسپایدرمن، یعنی شطرنج بازی میکنه، صورت شطرنجی، نمیدونم حالا چی کار میکنه، ولی احتمالاً سربازای ایران مثل سربازای شطرنجیه، فکر ریوایو میشن، نه اصول میمیرن. و حاضر 6 سال بی سربازی خواهر مادر خود نه سربازی آره، به جای منم برو سربازی پس. و چند سالتونه شما؟ من خودم به شخصه 20 خورده سالمه. این دوست عزیزی هم که اینجا میبینید فرید صادق زاده است، 19 سالشه، مرزبان بوده. تو 11 بهمن 94 به خاطر سرمایه بیش از حد
گوش کن، عفونت ریوی میگیره. بعد به خاطر باشه سنگین برف تو زمان بیداری امکانش نبوده که ببرنش بیمارستان، بعد همون پاسکا میمیره. یعنی یه بچه 19 ساله سر یه عفونت ساده که با بیمارستان حل میشد به خاطر سرمای شدید. بذار اینو بهت بگم، به خاطر سرمای شدید، مثلا عفونت پیشینه چیزی نبوده، اون عامل اصلی سرمایه بوده. اوکی، تو همون پاسکا میمیره. پشمام ریخته، پشماش از جون برادرش مهمتره. بعد یه چیز خیلی درست گفتی اجرایی نمیشه، کسشه، دقیقاً درسته، با این حرفت موافقم. و اینکه گفتی که امضا جمع کن سربازی نری. خب قبلا جمع کردیم 250 خورده‌ای هم شده، بهتم نشون میدم، ولی به جایی نرسیده. پس فکر می‌کنم راه بهتره بره اعتراضه. حداقل دیگران میفهمن، دیگران با خبر میشن. کستیسای مثل تو میان در موردش نظر میدن. پشمام ریخته. بعد اینایی که امضا زدن چی فکر کردن؟ به ناموس خودشون کس دیگه فکر نکردن. چرا؟ اتفاقا به ناموس تو و من فکر کردن و میدونستن که اگه برن سربازی شاید مادرشون از کار بیفته، شاید خواهرشون نتونه به یه سری کاراش برسه. به عنوان مرد خونه وظیفه دارن خونه بمونن. برای همینم هستش که این امضا رو زدن. چون از این جنبه قضیه نگاه نمی‌کنی. یا این خودی زن ستیزی نیست؟ جدی میگم. اون اگه خواهر مادر نداشتن تو چی نداشتی؟ تو شرف نداری، تو شرف نداری، تو برادر پدر نداری، خاک بر سرت. فکر اینم شطرنج بری مثلا سربازا رو همینجوری بزنی نفله بکنی، بعد مثلا بگی اوکی حالا مهرها رو بیاریم یه دستی بازی بکن. نه اسکل، اینا واقعا اینا خودتن. ولی اگه حاضری به جای من بری سربازی بفرما. پشیمون ریخته. صوت بعدی. درود بر شما. من نمیفهمم چرا یه عده خیلی زیادی، حداقل تو اکسپلور من این تعداد خیلی زیاد میاد، از صفحه‌های اینستاگرامی این قضیه امضا جمع شدن برای خدمت رفتن دخترها رو یه چیز تموم شده حساب کردن، یا حداقل سمت و سوی شوخیاشون اینجوریه که آره دیگه تموم شد دیگه، شما فردا با دفترچه خدمت بفرستید. بابا زر نزنید، جدا زر نزنید. نمیدونم از قصد دارید این سیستم رو مثلا پیاده میکنید که آره ما باید بگیم که این قضیه تموم شده است، یا اینکه مدیریت میشه این قضیه که یه همچین چرت و پرتایی رو نشر بدید. ولی به طور کلی همون حرفمو زدم، زر نزنید. ببین نمیدونم این پادکست رو دارین صوتی گوش میدین یا ویدیوییش میبینی، ولی این همون مرد کچری نیستش رو صورتش با خودکار سیبیل گربه کشیده بود صدا میاد در میاد، یه مدت ویدیوش وایرال شده بود. حالا نمیدونم، ولی یه چیز قشنگی که گفت و منم باش موافقم که زر نزنید، اجرایی نمیشه. خدای همین جوریه. فکر کنین عدالت تو این مملکت اجرا میشه؟ فکر کنین برابری تو این مملکت اجرا میشه؟ معلومه که اجرا نمیشه. زر نزنید دیگه. مثلا فکر از فردا بعد دفترش خدمت بفرستن دخترو. نه همچین اتفاقی نمیفته. این حرفش کاملا درست بود. و اینکه میگی از قصد داری میگی اجرایی میشه تا مسئولین مملکت واقعا اجراش بکنن، فکر نکنم همچین اتفاقی بیفته. ولی اگه تأثیری داشتش به نظرم تلاش خوبی بوده. ولی تویی که سنت بالاست، سربازی تو رفتی، جوون نیستی، پشت سختی نیستی، چرا میاد این مورد نظر میگی؟ اصلا به تو چه ربطی داره؟ خب زیاد به این یکی نمیپردازیم، کوتاه بود. نفر بعدی هشدار میدم مراقب باشین. اگه اسپیکر دارین اسپیکر رو کم کنین، اگرم دارین از مانیتور نگاه میکنین از مانیتور فاصله بگیرین، چون قراره بوی خایمال به گوشتون بخوره. و آره بریم صوت بعدی. این همه جوون رفتن جونشون رو دادن که کسی به دخترمون چپ نگاه نکنه، اون وقت یه سری چی بگم رفتن کمپین درست کردن که دختران برن سربازی. جون اگه مرد اینه کار کنین خودتون نه سربازی. البته فمینیستا جدا، فمینیستا به نظرم باید برن سربازی. آقا ناموسن خودمونیم. سراب امجم سیستم جالبی داره در مورد نظر دهی. مثلا میبینه چه اتفاقی پیش میاد، میگه خب بیام در این مورد من یه گوهی بخورم. ولی یه الگوریتم جالبی داره. اولش بررسی میکنه ببینه آیا این صحبتی که من میخوام بکنم با مفاسد نظام مغایرت داره یا نه، یه چیزی میگم که تو کونم میره یا نه. اگه نمیره گویی که میگم میخورم. بعد حالا میریم قسمت بعدی الگوریتم. آیا این به نفع اکثریت پذیرفته شده جامعه هست؟ مثلا میدونین اکثریت پذیرفته شده چیه دیگه؟ مثلا آقا دست رو زن بلند نکن، مثلا این چیزی که به نفع زنا باشه. اگه نیستش حرفتو تغییر بده به نفع اونا باشه. هر وقت شدش خب این حرفو این گوهو بده بیرون. و این ثابت میشه وقتی که میفهمیم سلام قضیه مهسا امینی این آدم هیچ زری نزد و هیچ گوهی نخوردش و الان ادعای غیرت و فلان و بیسا اینو میکنه. حالا بگذاریم این همه جوون رفتن جونشونو دادن به دخترها، چپ چپ نگاه نکنن. آقا کی گفته رفتن برای دخترها جنگیدن؟ کی گفته 8 سال دفاع مقدس برای دختر بود؟ یعنی واقعا دیگه تحریف تاریخیه. آقا تو مثلا فامیل من
یا فامیل تو که شهید شده رفته برای اینکه برای دختر و زن رفته فقط جنگیده؟ یعنی فقط نه آقا جدی، یعنی واقعا برای کل قضیه جنگ ایران عراق سر ناموس بوده؟ اصلا معنی نداره. یعنی چی؟ مردم رفتن برای ایران جنگیدن. اسکول. ایران شامل بابات میشه، شامل دایید میشه، شامل عمود میشه، شامل اراضیت میشه، شامل منابع طبیعی میشه، شامل خونه میشه، شامل همه چی میشه. هیچ کس نگفت آقا مثلا برای اینکه آقا به ناموسمون فقط چپ نگاه نکن. آقا اونم جزئی ازش هست، ولی چه ربطی داره؟ چرا سفسطه میکنی؟ یه سری چی بگم رفتن کمپ سربازی درست کردن. آقای محترم، این کسی که اینجا میبینی، اینو احتمالاً نمیشناسی. این فرنگی سری در پوره. وقتی 18 سالش بود، یعنی اون دورانی که اینستاگرام و تیک تاک نبود، تو جنگ دفاع مقدس 18 سالش بودش، با تبر دوتا عراقی رو گرفت، یکیشون رو کش، یکیش رو اسیر کرد. اون موقع بعد گفت نه پس این مردای بی غیرت کشن، یکی بیاد نجاتم بده. این نمونش. مثلا آمنه وهابزاده، یارو اسنایپر بوده، یارو تک تیرانداز بوده، زن بوده رفته تو جبهه جنگیده. اون بعد میگفت نه بابای من مگه بی غیرت چون نمیاد، عموی من چرا هنگ کردم، سیستم کلام مغزم هنگ کرد. این آمنه وهابزاده که دارم بهت میگم حفار مجروح شده، شیمیایی هم شده. بعد حالا اومدی میگی چی؟ یه سری چی بگم کمپ سربازی درست کردن، اگه مردی چرا خودت نمیری سربازی؟ چه ربطی داره؟ ما نامردیم که بریم سربازی مرد بشیم. بعد از اونم گفتی البته فمینیستا جنان باید برن. اوکی، تو از فمینیستا من فرضم اینه که بدت میاد، چون چند بارم دیدم که در مورد فمینیستا زر زدی و خب زرای درستی هم بوده تا حدودی، ولی عقاید خودت که نبوده. گفتم دیگه مثلا میبینی چی مردم خوششون میاد، چی تو کونت نمیره همونه بگی. برده احساس مردمی اصلا هیچی نمیفهمید. سر تو اشغال ماشین ایناست دیگه، همچین شخصیتی داری. ندیده اینو میگم. خب حالا تو از این ور گفتی اگه مردی خودت برو سربازی، ولی به نظرم فمینیستان باید من سربازی نجورن. آقا اگه سربازی چیز بدی نیستش، چرا فمینیست‌ها باید برن؟ مردم باید برن ولی دخترای معمولی نباید برن. چرا؟ آیا تو که مثلا ما داری مردا رو با فمینیست‌ها یکی میکنی، مثلا مردم چیزای بدی هن؟ مردم مثلا یه چیز فرومایه مثل حیوانان؟ مگه خود جناب مرد نیست؟ مگه خود جناب جنسیتت مذکر نیست احمق؟ ببین خیلی این حرفه، یعنی مثلا بیای مثلا نون تو خون شهدا بکنی، سر همچین قضیه، مثلا دلیل بیاری که محبوبیت اجتماعی تو شبکه‌های اجتماعی ببری بالا یا هر هدف دیگه، خاک بر سرت. تو اصلا باید بری دستگاه اوپیجی دندون پزشکی تو بفروشی، بری لوازم فلزی تو استریل بکنی فروش بره، دست دوم زنگ زده رو استریل بکنی ضد عفونیش کنی فروش بره، یه پولی بیاد تو جیب. اصلا سربازی دختر به تو چه ربطی داره؟ یعنی از کل این آدمای لیست بدن بررسی میشن، آخرین کسی که باید نظر بده تویی، با توجه به دفتر دستکی که داری. از این که میای فاز بچه مثبتا رو میگی تو همویش کچل میکنی، اینم عینک میزنی مثل بچه مثبتا میشین، از این میگی سلطان دود فلان اینه. یعنی آخرین کسی که باید در مورد سربازی نظر بده جناب عالی هستی. اصلا به تو چه ربطی داره؟ تو گذروندی این چیزا رو، به تو نمیرسه بخوای در مورد این چیزا صحبت بکنی. خصوصا وقتی این همه آشنا داری و این همه رفیق داری توی این جور جاها. یعنی آخرین کسی که باید نگران این قضیه باشه تویی. اصلا به تو چه ربطی داره؟ کسی مجبوری که بیای در مورد این سختی‌ها نظر بدی؟ مثلا فرق سراب مصطفی با خبرگزاری خارجی چیه؟ دویچه اگه درست اسمشو بگم، اومده از کارزار کیک محبوب من که 6000 تا امضا گرفته خبر گذاشته. کارزار حمایت از کیک محبوب من بیش از 6000 امضا. نامه اعتراضی دستاندرکاران فیلم کیک محبوب من خطاب قوه قضاییه مبنی بر رفع اتهام از این فیلم و عناصر دستاندرکاران. یه فیلمی بوده ممنوع شده 6000 تا امضا جمع که این خبرگزاری اومده در موردش نوشته به خاطر 6000 تا رای. بعد این همه رای سرتر سربازی دخترم بود، هیچ کسی هیچ حرفی نزد، هیچ کدوم از رسانه‌های خارجی. چرا؟ یعنی از فرق سهراب ام جی با اینترنشنال و بی بی سی و دویچه وله و خبرگزاری دیگه که زیر پرچم عربستان، سعودی و انگلیس و آلمانن چیه؟ و تو هم داری هدف اینا رو انجام میدی ولی زیر پرچم ایران. چه فرقی با اینا داری؟ منافق، چه فرقی با اینا داری؟ اینا فقط پرچمشون فرق میکنه، دارن یه هدف رو انجام میدن مثل جناب علی. بعد جالب اینه تالو ندیدی هیچ کدوم از این رسانه‌های خارجی بیان، همین اینترنشنال، هیچ کدوم از این رسانه‌های خارجی فارسی زبان بیان دم از
مشکلات مردا بزن. یه اتفاقی برای یه خانم بیفته، یه اتفاقی برای دختر بیفته، هزار خبرشو در میارن. برو تو یوتیوب من و تو مثلا سرچ کن سرباز، چند تا نتیجه بعد میاره. حالا سرچ کن خانم، سرچ کن دختر، سرچ کن هر چیزی مربوط به اینا، کلی نتیجه بعد میاره. این در مورد بقیه رسانه فارسی زبان خارجی هم همینطوریه. چه فرقی میکنه پس؟ تو فرق جنوالی با اینا چیه؟ فرق جنوالی با این رسانه‌های خارجی فارسی زبان چیه؟ ها؟ بعد تو پسر بچه داری، بچه دار شدی، بچت پسره. چند سال دیگه اگه پارتی نداشته باشی، اگه پارتی صفت و اینا نداشته باشی که بعد بره سربازی، معلوم نیست اونجا میخواد خودکشی کنه یا بر اثر سمام مثل اون بنده خدا بمیره و عفونت کنه. این چه زریه تو میزنی؟ یعنی میتونی تو چشای اون مادر بنده خدایی نگاه بکنی بگی که آقا بچه رفتش در سر سمام و عوضش غیرت داشت، اونم تو شرایطی که اصلا شرایط جنگی نیستش. بعد اصلا کی گفته که مثلا دخترا میخوایم بفرستیم پشت جبهه؟ اصلا همچین حرفی بوده که اینجوری داری جو میدی؟ یعنی چیه؟ به فکر بچه مردم نیستی، یه لحظه به فکر بچه خودت باش. اوکی پارتی داری، اوکی ولش کن، اوکی میدونم بچه از سربازی نمیده، اوکی خیلی خوب. برو اون لوازم دست دوم دندون پزشکی تو استریل کن، فروش بده، زنگ زدگیاشو درست بکن، یه پولی تو جیبت بره، کارتت خالی نمونه. این چیزا به تو نمیرسه. نفر بعدی، خودتو جمع کن، اینقدر نون تو خون شهدا نکن. آقا نفر بعدی. یه شوخی هم مثلا پسرا میخوان آقا یه اعتراضی کرده باشن به سربازی اجباری و سربازی اجباری واقعا اشتباهه، برای پسرام خیلی اشتباهه و نباید این اتفاق بیفته. اما بازم میگم کلا دختر پسر با هم به نظر من از لحاظ حقوقی برابرن، از لحاظ زندگی برابر نیستن، وظایف متفاوتی دارن و این وسط همه چی به هم ریخته. دخترها رو این خانومایی که آرایش میکنن و هدایتتون میکنن خراب کردن که وضع و اوضاع مناسبی ندارن، بادی کانتاش حالا همه بالای 20 و 30 و اینا، بعد میان شما رو چیز میکنن، آموزش میدن که با مردا اینجوری باشین اینجوری باشین. باز اون سیگما و آلفا هم از اون برای زن فقط فلان و به درد فلان، جفتشون از نظر من چرت و پرته. یعنی همشون یه مش آدم مریض جنسی و روانی هن. شما هیچ وقت ما در علم روانشناسی نمیتونیم برای همه آدمو یه نسخه بپیچیم که میاد میگه با شوهرت فلان بود فلان کن، نمیدونم دوست دخترت فلان بود زنت فلان بود فلان کن. همه چرت و پرته. باید آدم بره پیش روانشناس، اگه نمیتونه خودش هندل کنه مشورت کنه. این روانشناس هم برای شما تصمیم نمیگیره، اونم مشورت میکنی. کسایی که پس میان برای همه، منم شاید بعضی وقت یه دفعه بیام بگم آقا همه این کارو بکنن، منم اشتباه، اگه منم گفتم منم اشتباه میکنم، منم که نعوذ بالله خدا نیستم که آقا همه اشتباه، ولی در نهایت حرف تصمیم خودتون باید مهم باشه. و میگم دیگه به این دیوانه های این اینستاگرامی توجه نکنید تا من یه روانشناس بیارم بشینه کنار ما چهار کلمه حرف حساب بزنه، بقیه چرت و پرت. حالا من که دکتر نیستم، نمیخوام روانشناس بیاری، ولی خودم بهت میگم قضیه چه خبره. دختر و پسر از لحاظ حقوقی برابر، از لحاظ زندگی برابر نیستن. آها پس برای همینه که وقتی هر بلایی سر پسرا و مردا و سربازای بدبخت میاد هیچ زری نمیزنی. اوکی خب شو، اینا حداقل تو یه مورد صادق بودی. آقای اشکان شادکامی ندیده میگم تو پیجت هیچ کدوم از این گوها رو تا حالا نخوردی، مطمئنا، چون همچین نظری نمیدادی. این شوخی میخوام پسر اعتراض کرده باشن، شوخی نیست، اعتراضه به معنی واقعی کلمه و شوخی هم توش نیستش. میدونیم یعنی جون انسان هیچ شوخی توش نداره. من نمیدونم الان کجا این قضیه برای تو شوخی هستش، ولی یه اعتراضه. یعنی 9 تا شهید مرزبانی که به خاطر گروگانگیری تو سال 87 تو پاکستان شناسایی شدن، اومدن الان برای خاکسپاری تو کشور، یعنی به خاطر خدمت اجباری این برای سرشون اومد. این شوخی نیست، این واقعا شوخی نیستش. این وسط همه چی به هم ریخته، دخترها رو خراب کردن، مرستیزی کنن، پسرا سیگما خراب کردن، همش نمیشه نسخه یکسان پیچ. آقا چرت و پرتگویی و کلیگویی رو ول کن. تو که ارزه نداری بیایی در مورد مشکلات مستقیم نظر بدی و جبهه‌گیری بکنیم بگی نظر واقعی چیه، بذار خودم بهت بگم. تو چرت و پرت نگو. چرا نمی از درد پسر بگی؟ مگه خودت پسر نیستی؟ مثل اینکه شما روانشناس میخوای. من نمیدونم آخه فایده روانشناس توی بی‌عدالتی چی؟ میخواد مثلا چیکار بکنه؟ بگه نه سربازی خوبه، نه آمار خودکشی مردا پایینتر از زناست، نه سربازی اونجا حلوا پخش میکنن اونجا بهت میرسن. اصلا چه ربطی داره به روانشناس؟ تو اینو به من بگو. نه این مثل اینکه شما روانشناس میخوای،
یه روانشناس باید تو بگیم وقتی مثلا 9 تا شهید میدیم، 9 تا بچه رو میفرستیم جلوی گروهک تروریستی، بعد اینا جسدشون برمیگرده تو بدترین شرایط ممکن، بعد تو اینو مثلا یه اتفاقی میدونی که خب با روانشناس حل میشه، نه جناب عالی روانشناس میخوای. آقا چیکار میکنیم؟ آقا نظر دادن بلد نیستین، نظر ندادن هم بلد نیستین. حالا با آخر ویدیو که نرسیدیم. یه نفر دیگه مونده و خیلی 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 از دوستان از من پرسیدن که آقا قضیه این آدم چیه، مشکلت با این آدم چیه، چه خبر شد اینا. من نمیدونم آخه اگه بگم تو این ویدیو اسمی نمیبرم که شناخته نشه، خب حرفم یکم احمقانه است چون میشناسینش. اگرم اسمشو ببرم خب یه جورایی بهش بها دادم، یعنی واقعا نمیخوام دهنمو کثیف بکنم. و ویدیو بعدی که قرار تو این ویدیو ببینید یعنی اوج اون عصبانیت من هستش که خدا، یعنی مگه میشه یه آدم اینقدر حرومزاده و بی‌شرف باشه؟ مگه داریم یه آدم اینقدر بی غیرت باشه؟ آقا چرت و پرت نمیگم، دراماتیکش نمیکنم و از این صحبتای به قولی معروف بگو دراماتیک انگلیسی هم چه با کلاس، ولی دیگه تریگر وارنینگ میگیرم دیگه، یعنی هشدار عصبانیت شدن این چیزا. ویدیویی که قرار ببینید یعنی رسما توهینه، رسما توهین به شماست، رسما توهین به منه، رسما توهین به 43 ممیز خورده ای آدم دیگه است و دخترها، مادرها، خواهرها و کسایی که ارزش آدما و انسان‌ها رو درک میکنن و مردا و پسرها رو حیوان نمیدونن. دیگه با مسئولیت خودتون این صوتو گوش کنید. صوتی که میشنوید مربوط میشه به یکی از یوتیوبرها که در مورد کارزار نظر داده، در مورد خود کارزار که نه خیلی، در مورد اون آدمی که کارزار رو انداخته. یا آقای بوده به اسم آقای دانکار و من اصلا نمیدونم آقای دانکار آدم خوبی هستش یا نه، هیچ ارتباطی باش نداشتم و نظری هم در مورد خود شخصیتش نمیدم و فقط هم الان در مورد کارزارش صحبت میکنم. و قابل گفتنه که آقای دانکار که این کارزار رو انداخته هیچ صحبت بدی من ازش ندیدم که علیه این یوتیوبر انجام بده. ولی خب این یوتیوبر اصلا خودتون ببینید، من چیزی نمیگم. صوتی که میشنوید مربوط میشه به همین یوتیوبره. لذت ببرید. شاغال تو رو ماچت میکنن. میخواید خار مادر تو بفرستی سربازی؟ شاغال ویدیوهاش هم باز نمیشه. کجا رو برم ویدیو؟ اصلا بابا تو آخه تو صدا، تو دوبلوری با این صدای دوبلوری فقط این نیستش که لباتو جمع کنی که قدرت اتحاد پسرا. تو اونه پسرایی چاغال، تو ننگ پسرایی. پسر چیه؟ تو با این قد و هیکلت به پایین کنسل نر خر پسر کانسل باشه کنسل یا عزیز وقتشه که من برم اون بدم. من انقدر از نظر احساسی ضعف دارم که اصلا نمیتونم به دخترها حسادت میکنم و فکر میکنم آدم خفن هستم. یه بار با اون دو بده دخترها بفرستی سربازی که تو خودت بری بدی. خجالت بکش. انقدر بی‌ناموسی که That's too much. خب بی‌ناموسیه، به نظر من بی‌ناموسیه داداش. ما 8 سال جنگیدیم جنازه جنازه رو برگردونیم، نه تو کنسل یا وقت سربازی رفتنه. روزی که این کارزار بیاد با مامان تو آبجی تو دختر تو بفرستی که حتی ما راضی نیستیم تو مامان تو آبجی و دخترت هم بفرستی. Oh, that's too much. That's too much. ببین خاک بر سرت. 8 سال جنگیدی. کی؟ توی دلغک که توانایی کنترل دهن کثیفت هم نداری. توی دلغک رفتی 8 سال جنگیدی. آره تو. آقا قبل اینکه این قسمت رو شروع کنم میخوام بگم معنی فقط یه دونه از کلمات بالایی که این آقا که نه، این بی شرف، این بی غیرت گفته میخوام بگم.
حالا بذار من اینو سرچ بکنم تو اینترنت، معنی کلمه این چیزی که این بابا گفت. آره دوستان عزیزی هم که در این پادکست رو میشنون هم میخونم معنیشو. همین حرفی که این آقا گفته با چه شروع میشه معنی اصطلاحش برخلاف نظر اکثریت این چه معنی چاق یا توپل نمیده، بلکه معنی پسری است که بی دست و پاست و توانایی مراقبت از خود را نداره و به همین دلیل مورد آزار و اذیت توسط دیگران قرار میگیرد. پسر زیبارو و البته بی دست و پا که توانایی دفاع از خود را نداره و به همین علت مورد آزار جنسی توسط مردان دیگر قرار میگیرد. معنی این کلمه که این دوست بی شرفی بی غیرتمون گفت اینه. خب آقا تو اگه ادعای غیرت داری، اگه ادعای ناموس داری، چرا با فوش خواهر وایرال شدی؟ چرا این آقایی که ادعای غیرت و ناموس داره میاد فوش خواهر میده، همون میمه که میگه خار فلان؟ چرا تو اونو گفتی؟ اگه واقعا اینقدر غیرت باید مهمه، اگه اینقدر ناموس باید مهمه، نکنه برای ویرات بوده، نکنه برای جلب توجه بوده مثل ام جی ها؟ اگه نبوده چرا یه همچین حرفی زدی؟ اینو توضیح بده. بعد مگه تو نمیگی غیرت داری و شرف داری فلان اینا، نمیخوای ناموس رو بفرستی؟ آقا اگه غیرت داری چرا بهش فحش جنسی میدی؟ چرا بهش این حرفو میزنی؟ چرا بهش این کلمه رو میگی؟ این جول ننت هم همینا رو تلاوت میکنیم. پسرا تو رو فلان جای خودشون هم حساب نمیکنن. بیناموس توی یا این حداقل یه چیزی در مورد پسر گفت، تو چیکار کردی جز اینکه 4 تا فوش دادی؟ بعد تو این ویدیو تو چیزی جز توهین نمیبینی. یعنی اگه صحبت‌های دریادار سیاری از ویدیو حذف بکنی داره نوار خالی پر میکنه و حتی نمیبینی این آدم جز مسخره کردن بیاد بگه آقا به یکی از ویدیوهای این آدم ریاکت بده، بگه مثلا فلان جاش اشتباهه. البته هیچ کس این کارو نکرده، هیچ کس این کارو نکرده، فقط اومد تو یوتیوبش نگاه کرد گفت کجاست ویدیوش، کجاست این ویدیوش، کجاست؟ هیچ کدومش هم ندید، هیچ کدومش هم ندید، حتی یه دونه. ولی آقا تو داری یکی رو مسخره می‌کنی بهش فحش جنسی میدی، حداقل دلیلش هم بگو. به چرا بهش این حرفو زدی؟ کجای قیافه این آدم، کجای رفتار این آدم شبیه یه آدم بی دست و پاست که مورد آزار اذیت جنسی قرار میگیره؟ چرا این حرفو بهش زدی؟ چرا چی بهت گفت مگه؟ آقای با غیرت خوشناموس، یعنی راضی نیست یکی به خار مادر اینو بگه ولی راضی هست یکی به برادر و پدرت اینو بگه ها، بدون دلیل. خیلی خوب. آقا سوال، آقا من دانکار نمیشناسم، حرف بدی مسخره کردنی هم ازش ندیدم. سوال من اینه، یه استعداد در اومده از خودش تعریف کرده، تو پیجش نوشته خوش استعداد، تو چرا مسخرهش کردی؟ تو چرا این حرفو بهش زدی؟ از یا خودت که حرفی نمیزنی، خودت که دفاعی نمیکنی از مشکلات پسرا که عمده مخاطبات هم هستن، میای به یه آدمی که دفاع میکنه اینجور توهین جنسی میکنی. خار فلان اینجور هم ویدیوی تخمی میمت بودش که یه کلاه نویدیا داشتی، تو با اون وایرال شدی. بعد ادعای ناموست هم هستش، ناموسه به خواهر مردم فوش نده، فوش خواهر نده اگه راست میگی. بعد مگه اومده قیافه تو رو من نمیدونم آقا، به دانکارم واقعا کاری ندارم. حالا میخوای بهم میگی این یارو داره میماله، اوکی آقا من دارم میمالم، ولی آقا مگه قیافه تو رو مسخره کرد اومدی صداشو مسخره کردی؟ نه جدی دارم میپرسم، این یه سواله برای من. چرا خب این کاری کردی؟ چرا واقعا؟ مگه اومده بگه قیافه جناب علی شبیه شطوریه که تی انداخته رو موهاش و 4 چشمیه ها؟ که واقعا هم اینطور هستش قیافت. وای. یعنی ببین آخرین چیزی که تو این ویدیو میبینی در مورد کارزار، یعنی بیشتر اصلا توهین و مسخره کردن درد پسراست. این یارو که اومده کارزار رو انداخته، خب چرا این حرفو زدی؟ اصلا تهش به چی خواستی برسی؟ خواستی ویو بخوری مثلا پسر بیان تشویق کن آقا این یارو چه آدم با غیرت باناموسی؟ نه داداش، اگه دوری از جون داداش من که نیستی. نه اگه غیرت و ناموس داشتی همینجوری با فحش خواهر وایرال نمیشه که بعدن بیای بگی آقا ناموس و شرف و فلان اینا. اگه غیرت داشتی، اگه ناموس داشتی، به خواهر و مادر این سربازایی که شهید شدن فکر می‌کردی، سربازای جوونی که همسن و سال تو بودن جنازه‌شون برنگشته، به مادر میثم زاده فکر می‌کردی، به خواهر علی حجت فکر می‌کردی، به اینا فکر می‌کردی. وای. بعد اصلا همه اینا رو ول کن، تو رو با پسرونه بودنت میشناسن. یعنی منی که اسپویلر میگم رو گفتم یکی از افراد این لیست رو کاملا میشناسم، بعضیا رو کمتر میشناسم، بعضیا رو کلا نمیشناسم. علی رکسا کسی بودش که آقا من کامل نمیشناختمش، ولی به عنوان آدمی که کلا تو یوتیوب فارسی نیستم، یعنی اگه صفحه اول یوتیوبم باز کنم فقط ویدیو انگلیسی هم پیشنهاد میشه، من علی رکسا رو یه یوتیوبر خوب میدونستم حداقل از دور. یکی از ویدیوهاش هم دیده بودم که در مورد اون دوربین مخفی بود که یکی خامی میماری صورت دیگه، من ازم حرفاش منطقی بود حداقل تا اون روزی که این ویدیو رو دیدم. و آقا کسی بود که با محتوای پسرانه میشناختنش، مثلا والو، هالف لایف، چیزای باحال، چیزایی که پسرونن.
این چه حرکتی بود زدی؟ چرا آخه به چه قیمتی؟ چرا؟ یعنی منی که کلا همون ویدیو خامه زنی تو دیده بودم، اسم تو که تو اینترنت سرچ میکنم، عکسایی که میاد بالا، چیزایی که میاد بالا برای من تو همین مایه ها، مثلا تو مایه های جنگای صلیبی، تو مایه های نمیدونم، تو مایه های هالف لایف، تو مایه های چیزایی که نوستالژی، چیزایی که پسرا خوششون میاد. چرا اومدی این حرفو زدی؟ به چه قیمتی؟ خاصی ویاد بره بالا، خاصی فالوورات بره بالا، خاصی سابسکرایب بره بالا، فکر کنی مثل فوش خواهریه که میدی وایرال میشه؟ نه عزیز من، تو داری رو خون یه سری جوان همسن و سال خودت که شهید شدن، رو خون یه سری جوانی بیچاره که به اجبار رفتن خدمت، و حتی اونایی که شهید نشدن و سلامت روانشون از بین رفته خراب شده، داری رونا رژه میری. من میخوام بدونم سر این ویدیو آقا چند تا سابسکرایب گرفتی؟ واقعا ارزشش رو داشت؟ اصلا چیزی گرفتی؟ اگه خوبی چرا درد عامه مخاطبای خودت نمیگی؟ چرا میری قیافه دیگه‌ها رو مسخره، چرا میری صدای دیگه‌ها رو مسخره میکنی؟ چرا یکی حرف حقو میزنه نمیای حداقل متن کارزارش رو بخونی بگی من با اینجاش مخالفم؟ آقا اصلا اون به درک تو داری یارو رو نقد میکنی، میگیم کاری هم با کارزار نداری که اصلا سر اون کارزار رفتی پیج یارو دیدی. بیا یکی از این ویدیوهاشو نگاه کن، بگو آقا این حرف تو زشته، این حرف تو توهینه، این حرف تو بی‌ناموسی، این حرف تو بی‌غیرتیه. مگه بی‌ناموسی بی‌غیرتی فقط به اینه که فقط به زنا حمله ور بشی؟ تو وقتی داری پدر یکی رو ازش میگیری، مگه اون خانواده آسیب پذیر نمیشه؟ مگه پدر بنیان خانواده نیستش؟ مگه پدرها نیستن که تامین مالی خانواده رو دادن؟ مگه برادرها نیستن که هوای خانواده رو دادن بعد از یه پدر؟ مگه غیر اینه که یه مادر دلش به پسرش خوشه، یه خواهر دلش به برادرش خوشه؟ خب مگه این خودش زن ستیزی نیستش؟ تو با این حرکتت و دوستان قبلی دیگه اومدین با این حرکتتون زن ستیزی کرد. اصلا ببین قلب من شکسته، من ناراحت شدم. واقعا این حرکت قشنگ نبود. اگه میخوای منم مسخره بکن، آقا این حاجی این یارو مسخره که چی؟ تو کل این ویدیو یه حرف منطقی نداره. آقا بگی یارو این حرفش اشتباه بود، فقط اومدی این بنده خدا رو مسخره کردی که برای بار چندم تکرار میکنم، نه تا حالا باش صحبت کردم، نه دیدمش، نه اصلا تاییدش میکنم، مطمئن نیستم چجور شخصیتی. خب ولی به نظرم کارزار جالب توجهی بودش. این از این، اومدی اونو مسخره کردی سری هیچی که به توهی نکرده بود، اومدی درد پسرا رو مسخره کردی، اومدی آواری خودتو بردی، بدبخت. اومدی عامه مخاطباتو به سخره گرفتی. بعد فکر کردی تو مثلا بیای یه در مسخره بکنی، جنس مخالف میگن با این چه آدم باحالیه، شاید بعضیاشون میگن، ولی یه آدمی که یه خانمی که منطقی، یه دختری که منطقی که همچین فکری نمیکنه، میگه خب با تو این که شکوه به دست نمیاد بعد طرف مقابل. چه ربطی داره اصلا؟ حالا شاید یکی بگه که خودت توهین می‌کنی، خودت فوش میدی، چجوری برای اکسای نمیگی؟ آقا حداقلش من دارم یه دلیلی میارم، یه ویدیویی میبینم، یه مطلبی از اینا میبینم که دارم در موردش نظر میدم، داووداش فوش میدم. همینجوری نمیام یا یارو فوش بدم بدون دلیل، بدون هیچی، بدون که اصلا چیزی رو نگاه کنم یا چیزی رو دیده باشم. این لابلای نظر میام فوش میدم، نه که همینجوری مستقیم میام توهین بکنم الکی. ببین خیلی خیلی ناراحت کننده بود. با اختلاف بذار این جمله رو آخر همه بگم، ولی بگم که خوبه یه سری اتفاقا میفته، خوبه یه سری دعواها پیش میاد، خوبه یه سری چیزا میشه که نقاب یه سری از صورتشون بیفته. این چیزی نمیگم این چیزی بود که انتظار نداشتم، شاید اگه ویدیو قبلی این آدمو میدیدم یه چیزایی میفهمیدم، مثلا شاید یه چیزی میگفت که بدونم که به اینجا میرسه، ولی گفتم دیگه الکسا که دنبال نمیکنم و نمیکردم و نخواهم کرد، یعنی فقط یه نمایی از دور ازش داشتم. و برسیم به قسمت آخر این بخش و نظر نهایی من در مورد این ویدیو آخر. گفتم که میخوام اون جمله رو آخر همه بگم، الان میخوام این جمله رو بگم. این ویدیو با اختلاف فاحش بدترین نظر بود. بریم بخش بعدی. آقا از همه اینام که بگذاریم میرسیم به سوالات پرتکرار دوستان. این 3 تا سوالی که فکر کنم قبلا گفته بودم بین همه این دوستان مشترک بوده و قراره که به اینا جواب بدیم. سوال اول، اینا فشار میخورم واقعا، یعنی فقط میخوام این ویدیو جمع کنم سریع بدمش بیرون. مثلا نمیدونم چرا این همه دارم باش وقت میذارم، چون مطمئنم کسی قانع نمیشه. یعنی اگه کسی اشتباه بکنه نمیاد بگه که آقا من اشتباه کردم، من که اینطور فکر میکنم. سوال اول اینه،
مگه اینایی که این طرحو رفتن زدن و امضا کردن غیرت و ناموس ندادن؟ چقدر بی غیرتن، چقدر بی ناموسن. آقا غیرت یعنی چی؟ نه جدی میگم، من تعریف خودمو دارم ولی میخوام تعریف شما بدونم. آقا غیرت از نظر شما یعنی چی؟ این غیرتی که میگی چه چارچوبی داره؟ مثلا چه چارچوبی هستش که میگی آقا هر چیزی تو این چارچوب باشه میشه غیرت؟ مثلا همچین چارچوبی داری؟ مثلا برای من سیاه رنگیه که خیلی طیف تیره‌ای داره، تیره ترین طیف میشه رنگ سیاه، این میشه چارچوب من از رنگ سیاه. مثلا تعریف تو از غیرت چی میشه که میگی مثلا کسی که موافق دخترش بره سربازی یا زنش بره سربازی آدم بی غیرتی؟ مثلا تعریف تو از این چیه؟ مثلا رو چه حساب میگی یارو بی غیرته؟ خب چون دخترش داره میفرسته سربازی، مثلا چه نتیجه‌ای داره، چه حرکتی داره که به یارو میگی بی غیرت؟ آقا من حقیقتا این قسمت ویدیو واقعا میخوام با اجازه از دوستان کس و شعر تلاوت کنم، کس و شعرهای منطقی، یعنی اون قسمتی که دیگه میگن یارو رفته بالا منبر داره سخنرانی میکنه. اینجای ویدیو همون قسمت، یعنی اگه تحمل نداری میتونی ویدیو رو نگاه نکنی و یا پادکست رو گوش نکنی یا هر چی، مثلا خودت میدونی. خب ببین، من مطمئنم اگه از این آدما بپرسم غیرت یعنی چی، جواب هیچ کدومشون یکی نیستش. یعنی نمیتونم من یه چارچوب درست حسابی بدم. پس چیکار کردم؟ از اینترنت پرسیدم، رفتم سرچ کردم، گفتم آقا غیرت چیست؟ ویکی‌پدیا اینو به من گفته. میگه در اصطلاح برای ناموس به کار برده میشه. هر کس ناموس سگانه هم از وطن، خانواده، دین رو بخواد محور قرار دهد، یعنی غیرت رو محور قرار داده و این عمل غیرت خوانده میشود و به معنای توجه به غیر و دیگری و در نظر داشتن دیگری و محور قرار دادن دیگری است. ببین اگه سربازی دختران باعث میشه که از وطن، از خانواده، از دین محافظت بشه، چه اشکالی داره دختر برن سربازی؟ غیرت که اینه. فاکینگ ویکی‌پدیا اینو نوشته. نه ویکی‌پدیا میتونه اشتباه بگه. آقا غیرت پس یعنی چی؟ غیرت مگه این نیستش که آقا تو حواست به خانواده‌ات باشه، حواست به برادرت باشه، حواست به خواهرت باشه، امنیتشون رو بخوای تعیین کنی؟ اگه تو مخالف این هستی که دختران نرن سربازی، پس چرا جون پسر باید اهمیت نداره؟ چرا در مورد اون حرف نمیزنی؟ مگه غیره این نیست که بنی آدم از یکدیگه؟ مگه اینجور نمیشه که تو داری اجرای برابری جنسیتی رو نقض میکنی؟ کجاش غیرته؟ غیرت اینه که آقا تو مثلا دختر نره سربازی، پسرم نره سربازی. غیرت واقعی اینه، یعنی حواست به برادر و پدر خودت هم باشه. مگه غیر اینه که داری از خانوادت حفاظت میکنی؟ مگه یکی از ارکان سگانه غیرت که اینجا نوشته این نیستش؟ اصلا غیر اینه که فارغ از جنسیت برادر و پدر خودت هم جزئی از خانوادتن؟ چقدر استانداردهای دوگانی میذاری؟ بعدش هم وقتی دختر رو میفرستی سربازی داری از اصل وطن، دین و خانواده حمایت میکنی، چون اونم وقتی تو خدمتن دارن این کار رو انجام میدن دیگه. مگه نه؟ غیر اینه؟ اگه سربازی چیز بدی، چیز خطرناکیه، چرا دخترها نباید برن، پسرها باید برن؟ چرا در مورد اینش صحبت نکردین؟ غیر اینه که دارین نابرابری جنسیتی و ممیزی میزنین، دارین استانداردهای دوگانه میزنین. چیز خوبی اونام برن دیگه. بعد غیرت یعنی حواس به برادر و پدر خودت هم باشه. یعنی اگه اینجوری که شما گفتین، ما کلی کشوری بی غیرت تو دنیا داریم بچه‌ها. شاید باورتون نشه ولی یه لیست از کشورهای بی غیرت گیر آوردم: بنین، کیپ ورد، چاد، اریتره، اسرائیل، مالی، مراکش، موزامبیک، نیجریه، دیگه ازم بگذارتون کره شمالی. حالا کره شمالی که اصلا میگیم آقا دیکتاتوره، ولش کن. اوکی. بعد نکته جالب اینه تو نروژ، سودان، تو سوئدی که این همه به قول از دوستان فمینیسته، اونجا هم سربازی دختران است. یعنی اگه بیای همه این کشور رو با هم دیگه جمع بزنی، یه عددی به دست اومده که فعلا بهتون نمیگم، بذارید کره شمالی رو ازش حذف بکنم که نگین آقا کره شمالی که آدم نیستش و فلان بیسار. جمعیت کره شمالی 26 میلیون و نیمه. من این 26 میلیون و نیم از جمعیت حذف کنم، ما جمعاً تو دنیا 243.5 میلیون نفر آدم داریم که بی غیرتن. چون با سربازی دختران مخالفت نمیکنن، نمیگن نه چرا دخترمون نره سربازی. 243 میلیون و 500,000 نفر آدم بی غیرت تقریبا تو دنیا است. اگه بحث ناموس پرستی و حمایت از حفاظت از ناموس اون چیزی که تو اسلام میگه، چرا با جواب دخترها موافقت نمیکنیم، با بی‌حجابی مخالفت نمیکنیم؟ مگه نمیگین ناموس؟ خب نذار موشو بندازه بیرون، از اسلام تبعیت کن. اسلام اینم میگه. یه بخش بزرگی از غیرت از اسلام میاد. اصلا واژه عربیه غیرت، ریشاش هم میشه غیره. اینجا تو ویکی‌پدیا هم نوشته غیرت به عربی غیره، واژه عربی و به و از ماده غیره به معنای توجه به غیر و دیگر و در نظر داشتن دیگر و محور قرار دادن دیگری است. اینکه غیره اینه. اگه تو آدم با غیرتی هستی، با بی‌حجابی مخالفت کن، نه دخترام حق دارن آزاد باشن. اگه غیر اینه، پس غلط میکنی که بگی آقا دختر نباید بفرستی سربازی. حقوق برابر از دور قشنگه، ولی زجر برابر
فرصتایی برابر. غیر اینه مثلا من اگه یه زجری میکشم، بغل دستیم هم همون زجر رو باید بکشه، بغل دستیم زجری میکشه من همون زجر رو بکشم. ببخشید حقوق برابر معنیش اینه. حالا جالب اینه تو ویکی‌پدیا اینو نگاه بکنیم نوشته جرائم ناموسی به وابسته به غیرت در برخی از فرهنگ‌های ایرانی ممکن است غیرت با جهانمردی و ناموس به اشتباه در یک راستا پنداشته شود. در کشور اسلامی جرائم ناموسی به دلیل آنچه که بیشتر ناموس مداری گفته میشه رخ میده، یعنی خودش هم گریبانگیره. حالا دیگه وارد جزئیاتش نمیشیم که یاد تو توییتر گفتم من بی‌ناموسم، من ناموسی کسی نیستم، ولی بعدن وقتی یه مشی پیش من گفتن آقا ناموس و غیرتتون کجا رفته، اون دیگه جزئیات دیگه است. خب سوال دوم، دختر از لحاظ فیزیکی ضعیف‌ترن، تحمل سختی کمتری نسبت به پسر دارن. آقا مگه هر کی تحمل سختی بالا داره باید زجر بکشین؟ چه استدلالیه؟ بعد تو این کارزار ننوشته دختر باید پفنگ دستش بگیره. به عنوان امریه، چیزی که خود پسرام اگه سربازی لغو نشه دوست دارن انجام بدن، به عنوان امریه برن تو ادارات کار بکنن. این بهتره. یعنی هیچ تهدید جانی هم نیست. من نمیدونم این چیز بدیه، چرا برای همه بد نیست؟ عجیبه. آقا من یه جا خوندم، نمیدونم چقدر درسته، ولی اگه واقعا قضیه تحمل واحدهای درد و ایناست، زنها موقع زایمان بیشتر از حد واحدهای درد خودشون تحمل میکنن. این واحدهای دردی که دارن تحملشون بیشتر از مرداست. و این دلیل خوبی نیست برن سربازی. یعنی به همین بی‌ربطیه، به همین بی‌منطقیه. سوالم تمام میکنم همینجا. حالا من نمیدونم این حرفی که من زدم، چیزی که من خوندم چقدر درسته، ولی در کل چیز بی‌منطقیه. و سوال آخر که در مورد اینه که اگه واقعا سربازی بده چرا نمیای برای خودت برش داری؟ خب دوستان عزیز، ما قبلا این کارو کردیم. درخواست لغو سربازی اجباری سال 99 11 آذر شروع کارزار بودش و 18 خرداد 402 هم به پایان رسید. تقریبا 3 سال تقریبا. و حسب بزنید چند تا امضا خورده. 257935 تا امضا زده شده و 268 تا پیگیری بوده، ولی خب به جایی نرسیده. و جالبه با 257,000 تا امضا هیچ کدوم از اینا نیومد چیزی بگه، ولی تا سربازی دختران شد وا ویلا و فلان اینا. قبل پایان این بخش شاید اینو پایان ویدیو بهتره بگم، ولی بذارید همین الان بگم. آقا من اون داستان ماشین بنتلی رو تعریف کردم که به همین برسم، گفتم بهش دوباره برمیگردم میپردازم. درست مستقیم چیز در موردش نگفتم، ولی مدام داریم باز به اون داستان ماشین بنتلی برمیگردیم. آقا اگه سربازی بده چرا نمیایم برای همه برش داریم؟ اصلا نرفتیم متن کارزار بخونیم. این کارزاره اصلش برای این نبودش که بیاد سربازی دختر رو تصویب بکنه، برای این بودش که در مورد یه موضوع بزرگتر بگه، ولی هیچ کدومتون اینو بروز ندادین. با اینکه فکر میکنم سواد رسانه‌ایشو داشتین دوستان اینفلوئنسر و صاحب تریپون، میدونستید دیگه، بچه که نیستید، اینا رو خودتون میدونید، ولی عمدن چیزی بروز ندادید. چرا؟ دلیلش چیه؟ این همون خودروی بنتلی هستش. ولی به جای اینکه بیاین بگین آها پس قصدش این بوده منش این بوده، دارین هنوز راننده رو میزنید تو سر راننده بدبخت. برای اینکه معنی و مفهومش رو بفهمید. چون انقدر سواد رسانه‌ای دارین، تو رسانه هستین، اینا رو بلدین، و چرا چیزی نمیگین؟ اینم از این. و در عین نگفتن، در عین غیر مستقیم صحبت کردن، هی باز داریم به این قضیه ماشین بنتلی برمیگردیم که دفن شده. ولی خب نمی‌خواستیم ماشین رو دفن بکنیم، اصلا اون چیز دیگه‌ای بوده. بریم بخش بعدی. خب یه صحبتایی از دریادار سیاری پخش شده بود توی یکی از کانال‌های همکارا و یه ویدیو کات خورده بودش. در واقع یه ویدیو کات خورده بودش و داشت میگفتش که آقا ما رفتیم خون دادیم دخترامون ندن بجنگن فلان و بیسار اینا، مگه ما بی شرفیم، ما بی غیرت اینا. یه جوری اینو ربطش داده بود به سربازی دختران. حالا قضیه این ویدیو چی هستش؟ آقا این ویدیویی که داره پخش میشه دست به دست مردم میچرخه، مربوط به سردار امیر سیاری، معاون هماهنگی ارتش از صدا سیما هستش و اصلا بحثش چیز دیگه ای بوده. داره در مورد سریال کیمیا حرف میزنه که دست یه دختر تفنگ دادن شده قهرمان، مثلا رفته جنگیده با دشمنا. میگه ما این همه جنگجوی مرد داشتیم، یعنی چی؟ حالا یه بخش کوچیکش این بوده، من نمیتونم خلاصه سازی بکنم چون قشنگ همین ویدیو کات خورده بوده که معنی صحبت رو تغییر داده. هر چی هم بگم ممکنه اشتباه در بیاد، ولی بریم اول ویدیو کات خورده رو ببینیم، بعد من بقیه حرفا میزنم. بریم ببینیم ویدیو رو. یعنی ما تو ایران انقدر بی‌غیرتیم که دختر 14 سالمون بره تو خط مقدم بجنگه؟ ای توف به شرف ما که ما مردیم، دختر 14 سالمون بره خط مقدم، بعد عراقی‌ها بخوام بگیرنش. آقا ما ثابت کردیم دختر ما، زن ما گرفتار شده تو خرمشهر، ما برای آوردن جنازه شهید دادیم که جنازه از عراقی‌ها نیافته. و ما انقدر بی‌غیرتیم که کیمیا بره خط مقدم بجنگه. کسی منکر این نیست که
خانمای ما، خواهران ما، زنان ما، دختران ما تو جنگ نقش بسیار اساسی داشتن، اما جای خودشون. خط مقدم کی گفته دختر بره بجنگه؟ اونم در مقابل اونی که من دیدم که چه جنایت هایی کردن. این ویدیو کات خورده بودش و یه نکته خیلی جالب در مورد این ویدیو کات خورده وجود داره، اینه که این ویدیو مال 3 ماه پیشه، یعنی خیلی قبل‌تر از اینکه این کارزاره اصلا بخواد به وجود بیاد و این یه جورایی ربط داده شده به این کارزار سربازی دختران. یعنی این بده، این بده، این خیلی بده که بیای صحبت‌های بنده خدای دیگر رو ربط بدی بگی آره نه این حرفو زده یا مقام نظامی بوده. شاید واقعا نظر آقای سیاری با نظر من مخالف باشه، ولی اصلا این مال یه قضیه دیگه است. این اومده در مورد سریال کیمیا نظر داده، بعد اصلا هدفش یه چیز دیگه بوده. یعنی تو بری ویدیو اصلی نگاه بکنی، ویدیو کامل نگاه بکنی، داره در مورد یه چیز دیگه حرف میزنه. میگه چرا انقدر مردا رو تو فیلم‌ها ضعیف نشون میدید، مثلا دخترها قدرت نمایی میکنن، آره دختر جنگجو اینا، بابا مثلا مردا رفتن جنگیدن، مثلا سردار فلانی فرمانده من که یه مرد بودش اختراع داشته، شما مثلا اینا رو تو فیلم اقتدارش رو ضعیف نشون میدین، چرا مثلا تفنگ دادین دسته دختر قهرمان که حرفش اینه. حالا من یه بخش کوچیکی از این نتیجه گیری رو میگم، نمیتونم که کامل بگم. شما برید اینو ببینید و یه نکته ترسناک هستش، من بعد پخش این ویدیو به شما میگم. اون بخشی رو بهتون نشون میدم که داره در مورد سریال حرف میزنه. حالا بریم ببینیم ویدیو کامل و دوستانم که من پادکست گوش میدن طبق معمول بشنون. خب بعضی وقتا تو فیلم‌های خود حالا بحثای نشان دادن رشادت ها و امثال هم هست، اما اگر یک پشتوانه قوی نداشته باشه از نظر اینکه مردم متوجه بشن، خب هر کسی که یه روزم جنگو دیده باشه میدونه که اینطور نیست. خیلی از فیلم چه تعریف میکنن، نه؟ اما من با آقای کی بود کارگردانش؟ حاتمی کیا تو دفتر خودم موقعی نیرو دریایی بودم جلسه گذاشتم و گفتم آقا برادر من خیلی ممنون، دست درد نکنه، فیلم خوبی بود، حالا خیلی خوب بود، حالا ممکنه ما چون سن سالمون زیاده خیلی چیزایی که شما میگید که شما این چیزا مسائل روز درک نمیکنید، بله ممکن ما درک نکنیم، ولی آقای حاتمی کیا اون شهید فلاحی که تو نشون دادی شهید فلاحی ما نبود. گفت چرا؟ گفتم ببین شهید فلاحی فرمانده من بوده در سال 56 که من دانشجو بودم تو مرکز پیاده شیراز. یک ابرمردی بود برای خودش. شهید فلاحی توی سوسنگرد رفته بودن شناسایی برای آزادسازی سوسنگرد، گلوله خمپارو توپ می آمد، همه میگن که وقتی گلوله آمد شما بایستی پناه بگیری، میگن شهید فلاحی خم نمیشد، راست راه میرم، میگفتن آقا خم شو، میگفت من تو کشور خودم خم نمیشم، دشمن باید خم بشه. این یعنی چی؟ فکر میکنی مغزش کار نمیکرد؟ نه، یک آموزش بود، یک حرکت بود. اما شما وردی تو فیلم یه آدمی که بابا این کجا شهید فلاحی بود؟ من که از اول تا آخرش گریه کردم، گفتم این شهید فلاحی ما رو اینجوری نشون میدن. همین سریال کیمیا هم همینطور بود. کیمیا که حالا برات بگم، بس کیمیا بعد بگم. شما اینا رو ثبت و ضبط من کیمیا 1 ساعت و نیم تو تلویزیون صحبت کردن، ضبط کردن اما پخش نکردن. یعنی کیمیا درد آدمو تازه میگه. یعنی ما تو ایران انقدر بی غیرتیم که دختر 14 سالمون بره تو خط مقدم بجنگه. ای توف به شرف ما که ما مردیم، دختر 14 ساله ما رو خط مقدم، بعد عراقی‌ها بخوام بگیرنش. آقا ما ثابت کردیم دختر ما، زن ما گرفتار شده بود تو خرمشهر، ما برای آوردن جنازه شهید دادیم که جنازه‌اش از عراقی نیافته. و ما انقدر بی‌غیرتیم که کیمیا به خط مقدم می‌جنگه. کسی منکر این نیست که خانمای ما، خواهران ما، زنان ما، دختران ما تو جنگ نقش بسیار اساسی داشتن، اما جای خودشون. خط مقدم کی گفته دختر بره بجنگه؟ اونم در مقابل اونی که من دیدم که چه جنایت هایی کردند. چجوری ممکنه هم چیزی؟ چرا این کارو میکنن؟ خب گفتم بعد دیدن این ویدیو قراره یه چیز ترسناک بهتون بگم. این ویدیویی که دیدین، گفتم اون ویدیو ادیت شده مال 3 ماه پیشه، درسته؟ فکر می‌کنیم ویدیو اصلی مال کی باشه؟ حدس بزنیم با توجه به موضوع ویدیو، ولی این ویدیو مال 4 سال پیشه. 4 سال پیش! یعنی ویدیو 4 ساله رو اومدی ربط دادی به این.
و اون دوست عزیزی هم که براش کامنت گذاشتم گفتم بابا اصلا این در مورد سریال کیمیاست اینا، زد کامنت منو پاک کرد و تو کانال تلگرامم گفتم که در مورد این صحبت میکنم. هم صحبت بنده بود. گفتم دیگه. بریم بخش بعد. از هر چی بگذریم سخن دوست خوش است تو این صحبت‌ها. بریم سخن خود دوست رو بشنویم. یعنی کسی که اومده این کارزار رو انداخته. ببینیم نظر اون چی بوده. یعنی مثل بقیه توهین کرده به دیگه هم گفته بی غیرت، مثل اون یوتیوبر اومده فوش جنسی داره، چی گفته؟ مثلا قصدش چی بوده؟ قصدش این بوده که واقعا خال مادر دیگه هم بفرسته سربازی یا صرفا داشته ماشین بنتلی رو خاک میکرده. بعد این قضیه یه سری ویدیو داد بیرون ولی من از این خوش آمد. بریم یکی از این ویدیوها رو ببینیم. اب نداره به من توهین کنین، من مهم نیستم. مهم اون سربازایین که همین الان لب مرز دارن با جونشون بازی میکنن. به من میگین چرا به جای این کارزار لغو سربازی درست نکردی؟ درست کردیم، 1 ساله، ولی 1000م اینم امضا جمع نکرد. اما به محض باز شدن پای خانوما به این قضیه توجه به این موضوع جلب شد. چه از طرف اکثر خانوما که میگفتن این مشکل خود پسراست خودشون حل کنن، چه از طرف اکثر پسرا که صاحب تریبون بودن تا حالا این موضوع حرف نزدن اما الان به خاطر دخترها زبون باز کردن. هدف من از این کارزار جلب توجه به این ظلم در حق پسرا بود. بعد یا خوبم موفق شد. وگرنه هر عقل سلیمی میدونه که دخترها تو این کشور هیچ وقت خدمت نظامی نمیکنن. کما اینکه تو اون کارزار نوشتم که خانم‌ها خدمت نظامی نکنن، فقط 1 سال با حقوق سربازی کارمندی کنن. این بی‌غیرتیه. پسرای بلاگری که دنبال ویوین، چند وقت دیگه یه پسر سربازی دیگه جونشو از دست میده به جرم پسر بودن و تو سکوت خبری دفنش میکنن. بی شرفین اگه صداتون در نیاد. حالا من این سوال دارم، چند نفر از اینایی که اینجوری زدن تو سرشون آقا اومدن به یکی از این ویدیوهاش ریاکت، حتی بعد از این قضیه تا قبل قضیه، آقا اصلا اون بدرک چند نفر اومدن خود کارزار رو بخونن بگن آقا این قسمتش اشتباهه، این قسمتش مثلا ضد حقوق بشره. جالب اینه تمام چیزایی هم که در مورد حقوق زن داره بیان میشه چیزایی که آقا در مورد همه حقوق بشره، مثلا نباید دیگران همینجور فرستاد جنگ، نباید از دیگران بیگاری کشید، قشنگ نیست سالهای زندگی کردن بشه. آقا اینا در مورد مردا صدق نمیکنه. فقط زنان که عمر دارن، فقط زنان که دارن زندگی میکنن. من آدم نیستم، پدرت آدم نیست، برادرت آدم نیستش، مثل اینکه نیستن. و خیلی جالبه که این فقط در مورد جنس زن نیستش. آقا من جنسیت ستیزی خدای نکرده نمیکنم. عقیده اشتباه میتونه مال هر جنسیتی باشه. من مثل دیگران نیستم که از این انگا بزنم. تو میتونی یه مرد باشه عقیده اشتباه داشته باشی، زن باشه عقیده اشتباه داشته باشی. و هر کسی که این عقیده رو داره میگه یه زجر رو مرده باید بکشه ولی زنی نباید بکشه و برعکس، آقا عقیدهش اشتباهه. انسان‌ها تو حقوق برابرن، شاید تو توانایی برابر نباشه. مثلا یه مرد قدرت فیزیکی بیشتری داره، برای همین تو دعواهای فیزیکی بهتر عمل میکنه، ولی یه زن به خاطر سطح چربی پوستی که داره، اینو یه جا خوندم حالا نمیدونم چقدر درسته، ولی این سلب مسئولیت رو میگم، توی شنا کردن از مردا بهتر هستش. و این چیزی که من میگم آقا از خودم در نمیام، علمی ثابت شده. این ویدیوشه، بریم ببینیم. وقتی اومدن این هند گریپ رو اندازه‌گیری کردن، این قدرتی که شما میتونی فشردگی داشته باشی، خبر بد اینه که واقعا میبینی خانوم ها هند گریپشون تقریبا 1/2 آقایون هست و خبر بدتر اینه که 90% خانوم ها از 95% آقایون ضعیف ترند از نظر قدرت بالاتنه. یعنی این یه یافته ایه که تو تمام ملت ها چه ورزشکار چه غیر ورزشکار تکرار شده. این شما یک تفاوت بیولوژیک داری. یعنی معنی دیگه‌ش اینه که 5% در واقع 90% خانوما فقط میتونن از پس 5% مردو بر بیان. برای همینه که توی یک نزاع اونایی که اینو دارن و جمله قشنگی میگن وقتی خواهر برادرها دارن بزرگ میشن خیلی سریع اینو متوجه میشی که داداشی تا به سن بلوغ میرسه اصلا خلی که چندین برابر قدرتیه که خواهرش داره. و باز چیز یافته جالب دیگه ممکن شما بگین آقا خانوما ورزش نمیکنن. قهرمانان جودو بانوان معادل یک مرد میانگین قدرت داره و این فیلم هایی که شما میبینی یارو آنجلینا جولی میاد 200 تا مردو میزنه، این تو هالیووده، این اتفاق نمیفته. قانون طلایی میگه با دیگران یه جوری رفتار کن که دوست داری با تو رفتار بشه و با دیگران جوری رفتار نکن که دوست نداری با تو رفتار بشه. اگه این همه دوستان عزیزی که اینجور نظرات رادیکالی دادن و بیای توی اتاق جمع کنی همون بالا سرشون بری، شاید بعضی به خاطر قولشون چیزی نگن ولی خودشون هم میدونن کارشون درست نیست، چون یه جوری دارن با دیگران رفتار میکنن که واقعا ته دل هیچ آدم عاقلی راضی نیست باشون اونجور رفتار بشه. این ویدیو اگه دقت کرده باشین، اگه این بندر از یوتیوب میبینید، لباس من تغییر کرده. ضبط این ویدیو خیلی بیشتر از یه روز طول کشیده و توی این مدت که ویدیو داشته ضبط میشده یه اتفاق خیلی بد افتاد و
2 تا سرباز موقع نصب پرچم ایران به خاطر برخورد میل پرچم با کابل فشار برق قوی جونشون رو از دست میدن و اصلا ویدیو رو ببینی از این متنفرم که بگم، ولی یکی از خنده‌دارترین و کمدی ترین مرگاست. یعنی اون آدمی که پرچم رو داده دست این 2 تا سرباز نمیدونست آقا پرچم 1 ساعت کرایه جرثقیل میخواد، 1 ساعت حقوق میخواد با 2 تا نیروی متخصص، ولی نه، چون اینجا جون جوونا مفته و مفتکیه، هیچ کس برای پسر گریه نمیکنه، این اتفاق میفته و کسی هم ککش نمیگزه. آقای جورجندی که نمیاد برای من و تو ویدیو بگیره برای ما گریه بکنه، میره تو کانالش برای دختری تینیجر 14 15 ساله گریه میکنه. جون اونم ارزش داره، من نمیگم نباید گریه کنه، نمیگم حق نداره گریه کنه، ولی آیا برای مثلا این 2 تا بنده خدا میاد گریه بکنه، میاد برای امین همتی گریه کنه، میاد برای مهدی نظربین گریه کنه؟ من که ندیدم و بهت قول شرف میدم اگه بری پیج اینستای همه اینایی که به ویدیوهاشون ریاکت دادم و ببینی، حتی یه نفرشون هم در مورد این قضیه هیچی نگفته. قضیه‌ای که اتفاق افتاده، قضیه‌ای که خدایا هر روز داره اتفاق میفته، ولی یه چیز وحشتناک، هیچ آمار رسمی از مرگ سربازها تو ایران منتشر نمیشه، کسی هم ککش نمیگزه. و این یعنی کلی از اتفاقای شبیه این اتفاق افتاده ولی کسی چیزی نگفته. این یکی هم دوربین مداربسته گرفته. یعنی من نمیدونم در پروسه انتشار این ویدیو چه اتفاقایی افتاد که ما تونستیم ویدیو رو ببینیم، اگه نه همینم نمیتونستیم بفهمیم. خیلی ناراحت کننده است. مثلا فکرشو بکن، یارو به نظر من جورجندی آدمی که کارشو درست انجام میده. مثلا دیشب داشتم اون لایوش میدیدم، اون کلاهبردارش صحبت میکرد، میگفت من ذهن خانی بلدم، من پرواز میکنم اینا. اون قسمتی که لیوانش از رو میستکونده واقعا خندیدم. جورجندی من نمیگم آدم بدی، ولی این مختص به جورجندی نیست، یه بخش عظیمی از جامعه اینجوری دارن فکر میکنن. چرا؟ و این دوستان گمراه قبلی که با هیچ کدومشون هم خصومتی ندارن، ولی طرز فکرشون چرا با طرز فکرشون مخالفن، طرز فکرشون آسیبزاست، یک طرفه است، وحشیانه است. بریم بخش بعدی دیگه، داریم به خداحافظی نزدیک میشیم. خب یه بخش بانیس هم داریم که یه کارش نداشتیم. این قضیه که من میگم مال هیچ کدوم از این آدمای معروف نیستش، یعنی یوتیوبر یا یه اینفلوئنسر خیلی معروف نیست، تریبون بزرگی نداره، ولی میخوام بگم این بشر هم مشابه اون یوتیوبر بی غیرته، اونی که شرف نداره، اونی که آبرو نداره، یه سری چیزایی گفته در مورد کارزار اینا و شبیه اون آدمه در مورد شخصی که کارزار رو انداخت یه سری حرفا زد. ببین من حقیقتا بابت اون ویدیو اون یکی یوتیوبر قبلی خیلی فشار خوردم، ولی برای این یکی انقدر حرفاش چرت و پرت بود، میخوایم باور کنیم میخوام باور نکنیم، من چیزی که اتفاق افتاده بهتون میگم. توی همین اتاق من نیم ساعت داشتم دور خودم میچرخیدم، راه میرفتم ببینم، اصلا داشتم با خودم حرف میزنم، گفتم چه جوابی به این بدم که مثلا در شأنش باشه که بگم بابا خفه شو، تو رو قرآن ازت خواهش میکنم خفه شو، خواهش میکنم. حتی به این لحظه فکر میکردم که بیام ویدیو رو بگیرم و در مورد اینکه دور خودم میچرخیدم صحبت کنم. اسمی از این آدم نمیبرم، ولی توی یکی از ویدیوهاش، توی همون ویدیو که در مورد کارزار و این دانه کار صحبت میکنه، میاد میگه که بچه‌ها با توجه به قیمت دلار فکر نمی‌کنید که موضوعات بهتری برای پرداخت شدن است. یعنی مرزهای منطق و این ادعا این صحبت جابجا کردیم. من مثلا موندم چی بگم. بچه‌ها ما آب نداریم بخوریم، خب دوست عزیز ما غذا هم نداریم بخوریم، به مسائل بهتر برای توجه کردن نیست؟ داداش چاقو خوردم دارم میمیرم، داره خون ازم میره. دوست عزیز تلفن خونم قطع شده، فکر نمی‌کنید مسائل بهتری برای توجه کردن است؟ آقا 2 تا سرباز از پرچم، موقع نصب پرچم، عین فیلم کمدی، عین فیلم‌های چارلی چاپلین، عین فیلم‌های لورل هاردی، از پرچم پریدن پایین نابود شدن. یارو به خاطر سرما، خیلی آدمای دیگه به خاطر شرایط سربازی جونشون رو از دست دادن.
بیا کاری بکنیم. نه به نظر تو قیمت دلار مهمتر نیست؟ ببین من تو نمیخوام بگم کجا این فکر اشتباهه و چرا اشتباهه، ولی یه سوال اینی که میگم یوتیوبره این شخصی که این حرفو زده تو ویدیوش، یوتیوبر عزیز، واقعا کفرم میگه این حرف، این کلمه عزیز رو به کار میبرم، ولی خب ببخشید توی مغز جناب، توی کله جنابالی به جای مغز هن کار گذاشته شده. نه واقعا دارم میگم، یعنی اینجا هیچ چیزی نداری، یعنی اینجا خالیه، اینجا خدا یه گوه گذاشته تو کلت، دکتره که به دنیا آمدی کلت رو قاچ زد، مغزتو برداشت رید تو کلت رو بخیه زد که داری این حرفو میزنی. یعنی چی اصلا؟ یعنی چی این حرف؟ چرا باید همچین حرفی رو بزنی؟ این چه صحبتی میکنی؟ یعنی عین این میمونه بری تو مراسم ختم یکی به جای که بهش تسلیت آقا اصلا هیچی نگی میزنی میرقصی تو ختم یارو. یعنی اینقدر بی منطق و عجیبه. من اصلا آدم فکر میکنه خب از حرف کسی باید فشار بخوره که بیشتر این بازی کنه. نه آقا اصلا یارو از همه اینا شاید تریبونش کوچیک‌تر باشه، ولی اینقدر چرت و پرتی که گفت چرت بود. من بیشتر از همه سر این فکرم که بیام آقا در مورد این چه حرفی بزنم. گفتم نیم ساعت تو این اتاق داشتم میچرخیدم، حتی بینم فکر کردم که آقا من بیام ویدیو رو بگیرم تو ویدیوم بگم آره من داشتم نیم ساعت تو این اتاق دور خودم میچرخیدم واسه دیوونه با خودم حرف میزنم. گفتم چی در مورد این آدم بگم و حتی حس میکنم هنوزم کامل نگفتم، ولی نپردازیم بهتره چون اسمی هم از این آدم به کار نبردم. اگه بشه آدم خطا بشه کرد، نمیدونم مغزی که نداره. خصیصه آدم اینه که مغز، این اصلا مغز نداره، بعید میدونم مثلا چیزی داشته باشه. قیمت دلار به نظرتون مهمتر نیست؟ آره اصلا دردای دیگه رو ولش کن، دلار چاقو خوردم دارم میبینم دلار مهمتره، بریم بزنیم دلار. اگه بخوام ویدیو این آدمو بررسی بکنم خب وقتم گرفته میشه، خیلی ویدیو طولانی میشه، همینجا بسنده میکنم به اندازه کافی اصلا خورد شده. بریم برای جمع‌بندی. آقایون محترم، خانمای محترم، اگه دارین تا اینجا ویدیو رو نگاه میکنید، اول اینکه ازتون ممنونم که این اجازه رو به بنده دادی که صحبتامو بگم و بشنوید شما. من نه از مردا بدم میاد نه از زنا بدم میاد، ولی معتقدم جون آدما به هم دیگه بسته است و همه به هم مربوطن. اگه مادر یه خونه نباشه آدمای خونه به یه نوعی لنگ میشن، اگه پدر خونه نباشه آدمای خونه به یه نوعی لنگ میشن و بنی آدم از یکدیگرند، همه به هم دیگه متصلیم. تو وقتی داری یکی رو میکشی حق اونی که کشته شده رو تلف نمی‌کنی، حق بازماندهای بیچاره‌ام که از حضور اون عزیزشون محروم هستن هم داری نفله میکنی، داری نابود میکنی. به انتخاب با خودتون آقا که اینو یه حرکت زن ستیزانه در نظر بگیرید یا یه ماشین بنتلی که میخواد یه چیز بیشتری به شما بگه. من تو اول ویدیوام گفتم باز برمیگردیم به این ماشین بنتلی، ولی خب هر چقدرم که اصلا جلوتر رفتیم من صحبتی در موردش نمی‌کردم، غیر مستقیم باز برمیگشتیم به اون بنتلیه که اصلا بابا قضیه یه چیز دیگه‌ای بوده. خود نویسنده کارزارم اینجا نوشته که بذارید من اصلا متنشو براتون بخونم. خب این آپدیت کارزار هستش و نویسنده اومد اینو نوشته: من در این کارزار هدفم حساس کردن افکار عمومی نسبت به یک ظلم اجباری، نه تسری دادن ظلم به نیمه دیگر جمعیت بود، چرا که هرچه افراد بیشتری دخیل باشن توجه بیشتری به این ظلم اجباری جلب خواهد شد. حالا که همه ما این ظلم رو رمز کردیم، خصوصا نیمه دیگر جمعیت که اکثرا حتی از وجود کارزار لغو سربازی پسان بی‌خبر بودن، از شما تقاضا دارم که به هدف اصلی یعنی امضا و افزایش توجه به کارزار لغو سربازی بپردازیم. فراموش نکنیم که همین الان سربازهای مظلوم زیادی در حال تحمل این ظلم و خطر از دست دادن جانشان هستند. نباید به خاطر پسر بودنشان نادیده گرفته شوند. به خاطر تمامی سربازان مظلوم و شهید شده همه با هم کارزار درخواست حذف همیشگی سربازی اجباری رو امضا کنیم. خلاصه که آره، من فقط صحبت آخرم اینه که آقای جورجندی، من خودم کامپیوتر میخونم، تو رو خدا اگه یه روز زدن منو کشتن یه بلایی هم سر من آوردن، برای منم تو کانال تلگرام گریه کن، به خدا ثواب داره، خدا بدم نمیاد. من باعث افتخار ببینم جورجندی داره برام گریه میکنه. حداقل میگم آقا پسر بودم دمش گرم احترامم گرفت، با من مثل یه چیزی کمتر از آدم برخورد نکرد، برای جون منم ارزش قائل بود. جورجندی لطفا برای منم گریه کن، بی شوخی. و این ویدیو به پایان رسید. اگه فمینیستی، مکتابی، زن ستیزی، مرد ستیزی، زنی، مردی، آدم فضایی، هر چی هستی و تا اینجا ویدیو رو نگاه کردی ازت ممنونم.
ولی اگه فشار خوردی و بازم ویدیو قطع نکردی و تا اینجا نگاه کردی 2 برابر ازت ممنونم که تحمل کردی و حاضر شدی نظر مخالف من بشنوی. اینکه خبر خوبی یا بدیه اینو به عهده خودتون میذارم، ولی توی قسمت بعدی در مورد حقوق زن و حقوق مرد اینا بحث نمی‌کنیم. یه کتاب خیلی خفن آوردم، کتابی که توی زندان‌های آمریکا توی اکثرشون ممنوع شده و یه کتاب از نویسنده 48 قانون قدرت و قوانین طبیعت انسان که کتاب‌های دیگه هم نوشته. اون کتاب چیزی نیست جز قوانین روزانه که البته امیدوارم نمیدونم اینجا قرینه میفته یا نه، ولی آره اینم عنوانشه. قوانین روزانه یه گلچین از همه کتاب‌های آقای گرین هستش و برای هر روز یه تمرینی رو به شما میده تا بتونید زندگیتون رو بهبود ببخشید. مربوط به اغواگری، مربوط به قدرت، مربوط به تسلط. و یه نکته خیلی جالب در مورد این کتاب وجود داره اینه که محتوای کتابی که هنوز منتشر نشده از آقای رابرت گرین هم توی این کتاب هست و اون کتاب تعالی نام داره، یا به انگلیسی اگه درست بخونم سابلایم. قرار ماه اسفند رو بررسی بکنیم، هرچند که خب منطقیه که از اول کتاب که فروردین شروع کنیم، ولی چون الان تو ماه اسفندیم و این ویدیو داره تو اسفند ضبط میشه و امیدوارم که تو اسفندم منتشر تمام بشه، بخش اسفند این کتابو ضبط میکنیم که هممون میدونیم این اتفاق نیفتاده و نمیفته چون این ویدیو داره تو ماه فروردین منتشر میشه. پس بخش فروردین کتابو بررسی میکنیم. من ممنونم از همه کسایی که این کانال رو دنبال میکنن و به زودی حتما ویدیو اینو میگیرم. کانال رو به دوستاتون معرفی کنین، منتظرم بمونین. خلاصه فصل اسفند این کتابو براتون هر چی زودتر میذارم، منتظر ما باشید. دمتون گرم. خداحافظ.